سلام. دنباله‌دار شیطان یا گیسوی سختی آور چیست؟ پیامبر اسلام فرمود هرگاه در ماه رمضان صدای صیحه‌ای بلند شد پس در شوال جنگ آغاز می‌گردد. گفتیم ای رسول خدا صدای بلند چیست؟ فرمود صدای شدید فرو افتادن چیزی است در ماه رمضان، در شب جمعه‌ای در سالی پر از زلزله‌ها که خوابیده را بیدار می‌کند، ایستاده را می‌نشاند و دختران جوان را از سر و پرده‌هایشان بیرون می‌آورد. بنابراین هرگاه نماز صبح روز جمعه را خواندید داخل خانه‌هایتان شوید، درها و روزنه‌ها را ببندید، خود را بپوشانید و گوش‌هایتان را بگیرید. هرگاه آن بانگ بلند را احساس کردید برای خدا به سجده درافتید و بگویید سبحان القدوس سبحان القدوس ربنا القدوس، زیرا هر کس چنین کند نجات می‌یابد و هر کس چنین نکند نابود می‌شود. خبرهای ستاره دنباله‌دار موسوم به شیطان. دنباله‌دار شیطان که بسیار بزرگ است پس از 70 سال در ماه فروردین 1403 از نزدیکی سیاره زمین خواهد گذشت. دنباله‌دار موسوم به دنباله‌دار شیطان در بهار 1403 از کنار زمین خواهد گذشت و در مسیر خود به دور خورشید منفجر می شود. طبق صحبت‌های محققان این دنباله‌دار بزرگ و غیرعادی با نام تهدیدآمیزش که به شاخه‌های آن اشاره دارد از کنار زمین خواهد گذشت. بر اساس درخشندگی آن اخترشناسان تخمین زده‌اند که اندازه هسته آن حدود 20 کیلومتر، تقریباً 2 برابر اندازه کوه اورست است. دنباله‌دار شیطان اندازه بسیار بزرگی دارد. روایت‌هایی از امامان معصوم درباره گیسوی شیطان یا سختی آور را براتون جمع‌آوری کردیم. ماننده روایتی از امام باقر علیه السلام آمده است هرگاه عباسی به خراسان رسد ستاره دنباله‌دار در مشرق طلوع می‌کند. نخستین بار که طلوع کرد برای نابودی قوم نوح بود، هنگامی که خدا غرقشان کرد. دومین بار در زمان ابراهیم علیه السلام آنگاه که او را در آتش افکندند و زمانی که خداوند فرعون و همراهانش را نابود ساخت. و سومین بار هنگامی که یحیی پسر زکریا کشته شد طلوع کرد. پس هرگاه آن را دیدید از شر فتنه ها به خدا پناه ببرید. طلوع این دنباله‌دار پس از گرفتن خورشید و ماه خواهد بود. سپس بنی عباس درنگ نمی‌کنند جز زمانی کوتاه تا آنکه ابقه در مصر آشکار شود. در روایت دیگر آمده است از علائم نزدیکی ظهور طلوع ستاره درخشان در سمت مشرق است که همچون ماه می‌درخشد. سپس دو جانب آن خم گردد به طوری که گویی دو جانب آن می‌خواهند به هم دیگر متصل شوند. سپس پدید آمدن سرخی در آسمان است که در فضا پراکنده گردد. ابو امامه نیز نقل کرده است رسول خدا فرمود هرگاه شب نیمه رمضان شب جمعه باشد از آسمان صدایی خواهد بود که بر اثر آن 70,000 نفر بیهوش 70,000 نفر گنگ می شود. گفتند ای رسول خدا پس چه کسی سالم می ماند؟ فرمود کسی که در خانه اش بماند و به سجده پناه برد و بلند تکبیر بگوید. گفتنی است حادثه یاد شده در روز جمعه نیمه رمضان سال پیش از ظهور تقریبا هنگام طلوع خورشید یا کمی پس از آن به وقت عربستان سعودی رخ می‌دهد. آخرین خبر از دنباله‌دار شیطان. یک ستاره دنباله‌دار آتشفشانی به اندازه یک شهر کوچک هنگام حرکت به سمت خورشید برای دومین بار منفجر شد. به گزارش خبرگزاری مهر به نقل از اسپیس در این رویداد مانند انفجار قبلی ابری از یخ و گاز منتشر شد که شبیه دو شاخ عظیم است. شی آسمانی مذکور با نام علمی 12 پی پونسبروک یک ستاره دنباله‌دار آتشفشانی سرد با هسته‌ای جامد با قطر حدود 30 کیلومتر دارد. داخل دنباله‌دار شیطان نیز با ترکیبی از یخ، گرد و غبار و گازی به نام کرایوماگما پر شده است. هسته با ابری از نوعی گاز به نام کما احاطه شده که به داخل دنباله‌دار نشت می‌کند. هنگامی که اشعه‌های خورشیدی به داخل ستاره دنباله‌دار اصابت می‌کنند، نیروی فشار تجمیع و شی آسمانی منفجر می‌شود. ستاره دنباله‌دار شیطان اکنون داخل منظومه شمسی است و 21 آوریل 2024 فاصله آن تا زمین به کمترین حد می‌رسد، به طوری که می‌توان با چشم غیر مسلح آن را دید. پس از آن ستاره دنباله‌دار به سمت بخش خارجی منظومه شمسی می‌رود و تا سال 2095 قابل مشاهده نخواهد بود.